سلام همه فوتبال دوستان، خیلی خوش اومدید به کانال دوستان فوتبالی. توی این ویدیو میخوایم اول در مورد بازی‌های لیگ ملت‌های اروپا صحبت کنیم که خیلی هیجان انگیز و جذاب دنبال شد دیشب و من در واقع قبل بازی پرتغال و در واقع آلمان اومدم یه شورت ویدیو ساختم و خیلی از دوستان حالا اون شورت ویدیو رو دیدن که ما تو این ویدیو در واقع تو اون شورت ویدیو اومدیم پیش بینی خودمون رو گفتیم و پیش بینیمون درست در اومد و پرتغال و اسپانیا رسیدن به فینال لیگ ملت‌های اروپا و بازی دیشب رو که فکر کنم همه فوتبال دوستان دیده باشن، یه بازی خیلی جذاب و تماشایی و به قول خیلی از حالا فوتبال دوستان که میگن که یک دقیقه سکوت برای کسایی که این بازی رو ندیدن و واقعا بازی جذابی بود، اصلا نمیشد چشم از این بازی برداشت و خیلی هیجان انگیز بود و من خیلی امید داشتم که فرانسه کامبک بزنه و برگرده و کار به وقت اضافه بره تا این بازی رو خیلی بیشتر ببینیم، چون واقعا دلم نمیومد این بازی تموم بشه، انقدر که جذاب بود و خیلی جذاب بود بازی و هممون واقعا لذت بردیم و اونجور که ما پیش بینی کرده بودیم اسپانیا رفت فینال و از اونورم پرتغال اومد فینال و تقابل رونالدو 40 ساله رو ما داریم با یامال 17 ساله و در واقع تقابل جوانی هست در کنار تجربه و پختگی که البته یامال هم درست 17 سالشه ولی واقعا آدم فکر میکنه که مثلا این 30 40 سالشه، انقدر که پخته صحبت میکنه. یعنی مصاحبه های یامال رو هم شما برید نگاه کنین، اصلا انگار نه انگار که مثلا بچه 17 ساله داره مصاحبه میکنه، یعنی انقدر که قشنگ صحبت میکنه، پخته صحبت میکنه و انقدر که بینش و تفکرش در واقع مثل آدمای 30 40 ساله است. یعنی خیلی هم توی زمین بازی اینجوری داره نشون میده، هم تو نحوه صحبت کردنش و مصاحبه هاش هم اگه برید دقت کنین چقدر این بشر فوق العاده صحبت میکنه، انگار که مثلا یه پسر مثلا 30 40 ساله داره صحبت میکنه، بدون اینکه بخواد خودش رو تو حاشیه ببره، بدون اینکه بخواد حرف اضافی بزنه. و درسته یامال جوون هست ولی واقعا نشون داده که اصلا انگار مثلا یه 30 40 سالشه، انقدر که پخته بازی میکنه و قرار ما یه فینال جذاب رو ببینیم و در واقع تقابل یامال و رونالدو منو یاد تقابل در واقع رستم و سهراب میندازه. ببینیم رستم همونطور که سهراب رو شکست داد، رونالدو هم میتونه یامال رو شکست بده توی فینال یا این بار قرار سهراب برنده باشه و ببینیم بازی جذاب به کجا ختم میشه. اما در مورد پیش بینی بازی اسپانیا و پرتغال باید بگم که اسپانیا توی بازی‌های بزرگ تجربه خیلی بیشتری از پرتغال داره و کف ترازو بیشتر به سمت اسپانیا هست ولی من حسم بهم میگه که پرتغال در واقع قهرمان لیگ ملت‌ها میشه و این بازی خیلی نزدیک و خیلی جذابی قرار باشه، مثل بازی در واقع اسپانیا با فرانسه این بازی هم خیلی بازی جذابی قرار باشه و پرتغال در واقع یکی از پرستاره ترین تیم های چند سال اخیرش رو داره و شما ترکیب پرتغال رو نگاه کنی یه بازیکن معمولی توش پیدا نمی‌کنی، همه بازیکناش و واقعا فوق‌العاده‌ان، خوب بازی میکنن و فقط یه باگی داره پرتغال، اونم اینه که در واقع تجربه‌ای که اسپانیا داره پرتغال نداره و اسپانیا توی بازی‌های بزرگ تجربهش بیشتر هست و در واقع هر دو تیم در واقع ترکیب فوق‌العاده‌ای پرستاره‌ای دارن و هم اسپانیا ترکیب جوون و فوق‌العاده‌ای داره، هم پرتغال ترکیب فوق‌العاده‌ای داره و قرار ما دو تا تیم ملی رو در واقع تقابل دو تا تیم ملی رو مشاهده کنیم که پرستارن و قراره ببینیم که قدرت کدوم تیم به کدوم تیم میچربه و من حالا درست کف ترازو به سمت اسپانیا هست و اسپانیا تجربه بیشتری داره ولی حسم بهم میگه که پرتغال این بازی رو برنده میشه و قهرمان لیگ ملت‌های اروپا میشه و باز هم طبق داستان‌های شاهنامه رستم میتونه سهراب رو شکست بده و پیش بینی من اینه که رستم سهراب رو شکست میده، یعنی رونالدو یامال رو شکست میده و در واقع تقابل جالب و جذابیه. اما پیش بینی خودمون که در مورد بازی لیگ ملت‌ها گفتیم، برسیم به بازی‌های در واقع انتخابی جام جهانی و بازی‌ها رو یه مروری با هم بکنیم که پیش بینی‌هایی که کردیم تقریبا از 9 تا بازی 6 داشت، تقریبا 5 تا 6 داشت درست در اومد و حالا مابقیش هم میشه گفت 50-50 بود، یعنی من اونجایی که پیش بینی کردم قدرت در واقع تیم مقابل رو یه مقدار حالا دست کم گرفتم. مثلا بازی عمان اردن رو گفته بودم که عمان حداقل مساوی رو میگیره ولی خب اردن چون قدرتش بیشتره و تجربهش هم بیشتره خب تونست عمان رو ببره. و در مورد بازی عراق و کره جنوبی هم عراق
اگه 10 نفر نمیشد احتمالاً این بازی رو نمیباخت. حالا میگم اتفاقات فوتبالی گاهن میفته و باعث میشه که اون پیش بینی اشتباه در بیاد. برای همین پیش بینی بازی‌ها خیلی سخته، یعنی پیش بینی فوتبال خیلی سخته. اگه یه اتفاق ممکنه کل روند بازی رو عوض کنه، یعنی اگه عراق 10 نفر نمیشد مسلما پیش بینی ما درست در میومد و عراق این بازی رو نمیباخت و چون 10 نفر شد دیگه کار برای عراق خیلی سخت شد. در کل از این 9 تا بازی که پیش بینی کردیم تقریبا 6 تاش درست در اومد و 3 تاش اشتباه در اومد. و اما در مورد بازی در واقع ایران و قطر برسیم، به بازی ایران قطر که من حالا خیلی از دست امیر قلعه‌نویی شاکیم و در مورد بازی ایران قطر توی در واقع ویدیوی مهمترین در واقع خبرهای ورزشی که 4 روز پیش ساختم در مورد اون بازی اشاره کردم، بازی ایران قطر که گفتم آقا بازیایی که برای ما حکم بازی تدارکاتی رو داره تو اون بازی‌ها بیاین به بازیکنان جوون میدون بدین. آقای قلعه‌نویی اگه قرار باشه تیم ملی ببازه حداقل بذار بازیکنان جوون بازی کنن، بذار بازیکنان جوون بازی کنن، ما حداقل بگیم که در واقع با یه ترکیب جوون ما باختیم بازی رو. حداقل بذار تیم ملی اگه بخواد ببازه به بازیکنان جوونش ببازه که هم بازیکنان جوون بتونن تجربه کسب کنن، هم یه میدونی به این بازیکنان داده بشه که بتونن در واقع خودشون رو نشون بدن، یعنی انگیزه داشته باشن برای بازی کردن. مطمئن باشین اگه تیم ملی با بازیکن جوون میومد جلوی قطر وای میستاد، مطمئن باشین ما این بازی رو نمیباختیم، چون بازیکن جوون تنها در واقع شانسی که دارن خودشون رو نشون بدن تو همچین بازیاییه. و اگه امیر قلعه‌نویی یه مقدار جرأت داشت، دل جرأت که میدونید منظورم چیه، دل جرأت داشت، یه مقدار از این دل جرأت رو داشت، بازیکن جوون رو میآورد تو زمین میدون میداد بهشون، مطمئن باشیم ما جلوی قطر نمیباختیم. حتی اگه میباختیم هم بازم چیزی از دست نمیدادیم، با بازیکن جوونمون حداقل تجربه کسب می‌کردن و حداقل میگم با بازیکن جوون ما میباختیم. ولی من عقیده‌ام اینه که اگه ما بازیکن جوون میدون میدادیم مطمئن باش که این بازی رو نمیباختیم، چون بازیکن جوون مثل این تیم پیشکسوتانی که بود، در واقع من اسم این تیم ملی رو تیم ملی بزرگسالان نمیارم، تیم ملی پیشکسوتان، یعنی بازی در واقع تیم ملی پیشکسوتان ایران بود با در واقع تیم ملی قطر که واقعا دیگه گندشو در آوردن دیگه، فدراسیون فوتبال دیگه واقعا گندشو در آورده. و حالا جالب میدونید چیه؟ جالب اینجاست که امیر قلعه‌نویی اومده توی کنفرانس حالا مطبوعاتی که شرکت کرده گفته که بازی دادن به جوانان هزینه داره. آقای قلعه‌نویی چیزی میزنی ساقیت، فکر کنم ساقی خوبی نبوده، چیزی میزنی سرت به جای خورده، چیز خورت کردن، این خزعبلات و این چرت پرتا چیه داری میگی؟ آقا تو کنفرانس مطبوعاتی برگشت گفته که بازی دادن به جوانان هزینه داره، یعنی واقعا آدم میخواد سرشو بکوبه به دیوار. من تو اون ویدیو بارها اشاره کردم، گفتم آقا به بازیکن جوون میدون بدید، اصلا یه مش بازیکن مزخرف، اصلا چه پرسپولیسی چه استقلالی اصلا من کاری ندارم، اصلا علی پوش بازیکن پرسپولیسه، درسته تو پرسپولیس هم گل میزنه ولی دیگه واقعا دیگه سنش رفته بالا، این به در تیم ملی نمیخوره. این همه بازیکن جوون ما داریم با استعداد، بیا اینا رو بازی بده. من خودم پرسپولیسی ام، مثلا کاری بازیکن استقلال پرسپولیس ندارم، من میگم تیم ملی باید بازیکن جوون بیاره بازی بده، حداقل تو بازیکن تدارکاتی بیا از بازیکن جوون استفاده کن. بابا اینقدر آدم، هی من نمیخوام اسمشو ببرم، اینقدر آدم بی دل جرأت از بازیکن جوون استفاده کن. بازی که حکم تدارکاتی ما برای ما داره، چرا باید از بازیکن پیشکسوت استفاده کنی؟ همش یه مش بازیکن به درد نخور، اون از شجاع خلیلزاده، اون از بهنام‌وند، یعنی پتومت. واقعا آدم نمیدونه چی بگه. یعنی واقعا ما با این تیم ملی اگه بریم جام جهانی مطمئن باشیم بلایی بدتر از بازی انگلیس سرمون میاد. واقعا من نمیدونم چی بگم، یعنی بازی که حکم تدارکاتی هم داره، اینا جرئت ندارن از بازیکن جوان استفاده کنن. بابا از بازیکن جوان استفاده کن. به خدا اگر از بازیکن جوان استفاده کنیم مطمئن باشین همون بازیکن جوان 2 برابر انگیزه دارن برای اینکه خودشون رو نشون بدن، برای اینکه بیان تو ترکیب ثابت. مطمئن باشین اگه ما از بازیکن جوان استفاده می‌کردیم جلوی قطر نمی‌باختیم. اصلا من کاری ندارم که این بازی حکم تدارکاتی برای ما داشت. ما نباید جلوی عربا ببازیم. این واقعا برای من خیلی سنگینه که ما جلوی عربا ببازیم. همیشه یه کری داریم ما با عربا. چرا باید؟ واقعا من نمیدونم چی بگم. یعنی واقعا سرمربی به این بزدلی، به این ترسویی من ندیدم. به این بزدلی واقعا من ندیدم و یه مش پیروپاتا رو دعوت کرده، یعنی پیرترین ترکیب تیم ملی توی چند سال اخیر بوده. پیرترین ترکیب. من نمیدونم آقای قلعه‌نویی چی میزنه، سرش به جای خورده، میاد تو کنفرانس مطبوعاتی میگه بازی دادن به جوانان هزینه داره.
ای کاش فدراسیون این آقای قناری رو اخراج کنه، یه سرمربی خارجی درست حسابی بیاره و ما جوانگرایی کنیم. واقعا به تیم ملی دیگه نگاه کن، مخصوصا تیم ملی ژاپن آدم مثلا نگاه میکنه لذت میبره خداییش. یعنی اگه یه کشور کوچیکی مثلا چه میدونم مثل بحرین، مثل اردن، مثل همین قطر، خب اگه ما یه کشورمون مثلا وسعتش اندازه همینا بود میگفتیم آقا اشکال نداره. کشوری به این در واقع وسیع با این همه استعداد، با این همه بازیکن با استعداد، ما اینا رو ول میکنیم میایم بازیکنایی که اصلا تیم ندارن اونا هم دعوت میکنیم تیم ملی. یعنی واقعا نمیدونم چی بگم. یعنی من تو اون ویدیو هم همش اصرار کردم گفتم آقا بازیکن جوون میدون میدیم و واقعا نمیدونم چه بلایی قراره سر تیم ملی بیاد با این بازیکنایی که ما داریم. مطمئن باشین آینده تاریکی در انتظار تیم ملیه. و در مورد بازی انتخابی جام جهانی هم ما پیش‌بینی‌های خودمون رو گفتیم و قراره حالا دور آخرش یعنی بازی آخر 20 خرداد ماه پخش بشه و بعد اون هم ما بازی‌های جام جهانی باشگاه جهان رو داریم که اونا هم حتما پیش بینی می‌کنیم. پیش بینی‌هایی که ما می‌کنیم بیشترشون درست در میاد و اونایی که دوست دارن حالا بازی‌ها رو نتایج بازی‌ها رو بدونن و پیش بینی ما رو بدونن حتما این کانال رو دنبال کنن و در واقع ما رو سابسکرایب داشته باشن. ممنونم از دوستانی که بهم انرژی میدن، کامنت میذارن و خیلی ممنون میشم که در واقع از من حمایت کنیم. کانال تازه رو افتاده و هنوز